الحافظ الكبير عبد الله بن حمام الصنعاني، برم جزء مجلد السوم، مصنف عبد الرزاق الصنعاني، این صفحه 234. حدیث 5469 رو خیلی بزرگ شد. 5469 عمر بن الخطاب گفت عن مسیب بن رافع ان عمر بن الخطاب قال ومن زحمه الناس فلیسجد على ظهر اخیه. اگر زحمه الناس یعنی در ازدحام بشه، در مسجد ازدحام، مردم زیاده، چگونه سجده بکنه؟ بر پشت اون کسی که جلوشه، برادرش که برادر دینیش که پیش رویش ایستاده در صف مقابل، او سجده کرده، این آقا بیاد بر پشت او، بر کمر او سجده بکنه. تو را خدا